دیگری از سری برنامه های کلمه پاسی رو با شما خواهم بود. در آغاز این برنامه که اساساً به چگونگی نه تنها کشتن کسروی بلکه به گونه‌ای همکاری و همراهی جامعه مدنی ایران در خاموش کردن صدای کسروی پرداخته خواهد شد، یک توضیح کوچکی رو اندکی رو به شما بدهم. در برنامه دو روز پیش با آقای حسین مهری دوست گرامی من در باره آن چیزی که با هم گفتگو می کردیم پیرامون بخشی از برگی از تاریخ ایران، ایشان در آغاز کار اشاره کردند به یک نامه بلند بالا یا یک ایمیل بلند بالایی که کسی فرستاده برای ایشان و برای در واقع این تارنمای یا این ایمیل یک کلمه، و ایشان هم جزو دریافت کنندگان هستند و یک نوع افشاگری هایی درباره من در اونجا کردن. من در اون برنامه گفتم که به این نوع سخنان پاسخ نخواهم داد، چون با این آدم های گمنام نمیخواهم درگیر بشوم. اما در کنار اون هم اشاره کردم از اینکه آناتول فرانس گویا گفته که من با خوک کشتی نمیگیرم و عبارتی رو استفاده کردم. این نکته بسیار تیزبینانه یکی از بینندگان اشاره کرد و البته من هم آگاه بودم، ولی نمیدانم چرا به نادرست گفتم آناتول فرانس. این عبارت از برنارد شا هستش، جورج برنارد شا انگلیسی است، از آناتول فرانس فرانسوی نیست، و اون هم میگوید که من سالهاست یا زمان درازی است که بر این باورم که با خوک نباید کشتی گرفت، چون شما کثیف میشوید و خوک هم لذت خواهد برد. از شما پوزش میخواهم اگر آگاهی نادرستی درباره گوینده این واژه ها با شما در میان گذاردم. خب بپردازیم به موضوع اصلی امروز، یعنی یک کلمه ای که امروز برای شما فراهم کردم. 70 سال پیش، البته در اسفند سال گذشته، زنده یاد احمد کسروی به دست گروهی که بعدها نام فدایان اسلام بر خودشون نهادند کشته شد. ماها پیش از آن در اردیبهشت ماه همان سال که اینک ما در اردیبهشت هستیم، کوششی برای کشتن کسروی از سوی نواب صفوی و یکی از یارانش به نام خورشیدی روی داد که کسروی در این ماجرا تیر خورد و کشته نشد. من امروز میخواهم به این موضوع بپردازم، نه درباره تنها چگونگی کشته شدن احمد کسروی، بلکه به راستی این فرومایگی جامعه مدنی ایران که سالهاست گریبانگیر ماست، که با دادن وام به تندروهای دینی، به نیروهای مذهبی، با بهره‌گیری از واژگان مذهبی، واژه‌های مذهبی، واژه‌های دینی، با اندیشه‌های سکولار و اندیشه‌های آزاد سر جنگ داره. کسروی رو تنها فدایان اسلام نکشتن، کسروی رو جامعه ایران کشت و گناه اون بر گردن همه جامعه ایران هست. کسانی که سکوت کردند، کسانی که همکاری کردند و کسانی که دست در این کار داشتن. این است که برنامه امروز رو، همه برنامه امروز رو به این خواهم پرداخت. خب با این پیش درآمد اجازه بدهید که از پیشم بگویم که برنامه دردناکی رو پیش رو دارید. پیکره هایی رو خواهید دید که چندان خوشایند شما نیست و نمیدانم این برنامه که امروز در شامگاه آدینه در خانه شما در ایران پخش می شود تا چه اندازه این پیکره ها رو مناسب شامگاه آدینه خودتان میدانید، ولی به هر روی دردی است که ایران با آن روبرو بوده و هست، و این است که ما باید به اون بپردازیم. من در این برنامه ها امید دارم که به بیداری شما هم میهنان یاری برسانم. نقش بسیار، جایگاه بسیار کوچکی هم در این زمینه دارم. این است که گاه این بیداری با درد و رنج و غم همراه است. این سفرنامه ابراهیم بیگ که در دوران مشروطه خواهان و آزادی خواهان و جوانان ایران اگر دست می‌یافتند می‌خواندند، اونهایی که سواد داشتند و می‌گریستند،
دردهای جامعه رو در برابر ما نهاد. ما اگر درد رو در نیابیم چاره نخواهیم یافت. نخست باید درد رو بیابیم، درد رو جستجو کنیم، بشکافیم، و این دردگاه بسیار بسیار غم‌انگیز و ناراحت کننده است. برنامه رو با سخنی از هواداران یا یکی از کشندگان احمد کسروی آغاز میکنم. میگوید که آقای نواب گفت ما که دستمان به کسروی نمیرسد، بهتر از حالا که از دادگستری بیرون میآید قالش را بکنیم. آن دو تن، اشاره است به برادران امامی، از جلو و بقیه از پشت سر وارد دادگستری شدند. خدا رحمت کند آقا جواد مظفری را که زیر صندلی می رود و با اسلحه سرد قال قضیه را می کند. این پیکره که می بینید پیکره نواب صفوی است با کشند، یکی از کشندگان کسروی یا رهبر کشندگان کسروی، حسین امامی. آقا جواد مظفری زیر صندلی می رود و با اسلحه سرد قال قضیه را می کند. از دادگستری که بیرون می آمدند همه الله و اکبر می گفتند. این ماجرای 70 سال پیش و چند ماه که احمد کسروی، حقوقدان، پژوهشگر، مصلح دینی، حافظ قرآن، زبانشناس و همراه منشی وفادارش عدادپور به دست اعضای فدایان اسلام کشته شد. آن هم در اتاق بازپرس در کاخ دادگستری. پیکره دردناکی است. پیکره احمد کسروی است و پوزش میخوام و عدادپور، محمد علی عدادپور. یکی از یاران کسروی این رویداد رو که در اونجا بوده، این رویداد رو چنین گزارش داده و اجازه بدهید با همه دردناک بودن ماجرا این عبارت رو از این گزارش این یار کسروی در اون دوران بخوانم. سپاسگزارم هستم که آقای ناصر پاکدامن، دوست گرامی من، در کتاب، در برگهایی که افسوده بر کتاب قتل کسروی، این رو آورده، این سند رو، و من هم از ایشان بازگو میکنم. البته در جاهای دیگر هم سپس آمده. این یار کسروی که در اون هنگام در دادگستری بوده چنین می نویسد: برادران امامی، با چند نفر پوزش میخوام از شما هم میهنان، اگر در درازای این برنامه گاه اندوهگین میشوم و کلامم رو، سخنم رو فراموش میکنم، به دلیل دردناک بودن این رویداد هست و امیدوارم که این رو بر من خورده نگیرید. من هم انسان هستم و دارای احساس و به هر روی توانایی های محدود یک انسان. برادران امامی، با چند نفر از همدستان و توطئه کنندگان که در لباس های پاسبان، نظامی و متفرقه در راهرو و جلوی در ورودی بازپرسی در میان جمعیت در رفت آمد بودند، اینها، این دو برادر امامی هستند، برادر بزرگتر و برادر کوچکتر، علی محمد امامی. ببخشید. برادران امامی با چند نفر از همدستان و توطئه کنندگان که در لباس‌های پاسبان، نظامی و در راهرو و جلوی در ورودی بازپرسی در میان جمعیت در رفت آمد بودند، وقتی که از استقرار کسروی جلوی میز بازرس، البته بازپرس درسته، بازرس مطمئن می‌شوند، در یک یورش ناگهانی و حساب شده یزدانیان رو، یزدانیان یکی از یاران کسروی بوده که همراه کسروی به کاخ دادگستری می رود و هنگامی که کسروی و حدادپور وارد اتاق بازپرس می شوند، یزدانیان جلوی در ایستاده بوده که مبادا کسی مزاحم کسروی بشه، ولی تصور نمی کردن که در اون روز در کاخ دادگستری چنین
رویداد هولناکی رخ بدهد. این است که یزدانیان رو که جسته کوچکی هم داشته، آدم بزرگی نبوده، او رو در جلوی در نهاده بودند و تنها برای اینکه آگاهی برساند. و حدادپور در داخل اتاق بوده، البته حدادپور اسلحه داشته. خود کسروی هم از هنگامی که به او حمله می شود، یا شاید هم پیش از اون، اسلحه کمری با خودش حمله کرده از بیم و حراس کشته شدن به خاطر تهدیدهایی که می شده. در یک گرش ناگهانی و حساب شده، یزدانیان را که دارای جثه کوچکی بود به کناری پرتاب می کند و یک نفر او را نگه می دارد. سید حسین امامی در یک دست اسلحه و در دست دیگر کاردی بزرگ می خواهد از اتاق که کوچک عبور کرده وارد اتاق بازرسی، درستش بازپرسی شود. حدادپور که سر راه او نشسته با عجله بلند می شود که راه او را سد کند. حسین امامی در این وقت در بین اتاقک و اتاق بازپرسی، بخش کوچکی بوده برای ورود به اتاق بازپرسی، در بین اتاقک و اتاق بازپرسی را باز کرده. حدادپور کمر او را از پشت می گیرد. در حال این کشمکش برادر بزرگتر، یعنی همین سید علی محمد امامی، که با طرح پیشبینی شده به دنبال برادر کوچک وارد اتاقک می شود، با کاردی بلند، امروز این ویدیوهای داعش رو می بینیم، اینا از ایران شروع شده، 70 سال پیش از این آدم کشا ما در کشور خودمان در برابر یک پژوهشگر تاریخ، یک نویسنده، یک تاریخدان، یک زبانشناس، یک حقوقدان و یک انسان فرهیخته داشتیم. در حال این کشمکش برادر بزرگتر سید علی محمد که با طرح پیشبینی شده به دنبال برادر کوچک وارد اتاقت می شود، با کاردی بلند از پشت سر چنان ضربه‌ای به پشت حدادپور می زند که به تشخیص پزشک قانونی 4 دنده حدادپور از بند جدا می شود و نوک کارد هم قلب حدادپور را می شکافد. 2 ضربه دیگر از پهلو و گردن به حدادپور وارد می شود و گلوله‌ای نیز از شانه او وارد بدن او می شود که معلوم نیست از طرف برادران امامی شلیک شده یا از طرف شخص سومی، گویا به اسم مستعار الماسیان. این الماسیان همون مظفری است که پیشتر اشاره کردم. این مظفری پس از کشته شدن کسروی ناپدید شد و سپس پس از چند سالی برگشت به تهران و در خیابان ری یک ساعت فروشی باز کرده بود. خودش و برادرش در سالهای پس از انقلاب 57 درگذشتند. این حسین اکبری که مداحی بود که اون عبارت رو در آغاز از او یاد کردم که آقای نواب گفت ما که دست ما به کسروی نمیرسد، این یکی از مداحان سرشناس سالهای گذشته جمهوری اسلامی بوده و که نواب صفوی پس از کشته شدن کسروی با نام ساختگی سید حسین خراسانی در منزل همین حسین اکبری مداح زندگی میکرده، پنهان بوده تا اینکه میرود به خراسان. بر روی شخص سومی گویا به اسم مستعار الماسیان که از پشت سر برادر بزرگتر وارد اتاق شده بود، حدادپور را از پای در می برد. در این چند ثانیه آینده این سیمایی که چهرهی که این شاهد همراه و همیار احمد کسروی از کشتن او ترسیم می کند بسیار دردناکتر می شود. سید حسین که پایش از چنگ حدادپور خلاص شده بود، تیری از پشت به کسروی شلیک می کند. کسروی بلند می شود و از طرف راست میز بازپرس می رود تا خود را در پناه میز قرار دهد، که در حالی که پشت صندلی واژگون شده بازپرس گیر کرده بود و دست راستش همچنان
از جیب بغلی که اسلحه در آن بود بیرون نیامده بود، در اثر تیرهای پی در پی امامی و شاید آن دو نفر دیگر از پای در می آید. کافی نیست که به او تیر زدند، به جرم اندیشه، و آنگاه هر سه نفر خود را با کارد به اندام نحیف و تیر خورده او می رسانند و کاری می کنند که سلاخ‌های قصابخانه با گوسفند نمی کنند. این ماجرای رویداد یک شاهدی است از کشته شدن احمد کسروی. خب می توان همه گناه کشته شدن کسروی رو به پای فدایان اسلام نوشت، به پای نواب صفوی، طلبه بی سواد دون مایه و دون پایه‌ای که گمان میکرد در این راه سرشناس خواهد شد و سرشناس هم شد، و برادران امامی شاگردهای بازار بودند، اینها در اون زمان کاری نبودند. شاید بتوان به نام اونها نوشت، و یا اینکه نواب صفوی آمده بود و از آقایی به نام طالقانی، البته نه طالقانی که اشاره کردم، پیش نماز یکی از مسجدهای تهران، پیکر اون رو هم دارم آقای کارگردان اگر نشان بدهید، اگر بخوایم گمان کنیم که اینها بودند کسانی که کسروی رو کشتند، این کسی است که با پول این آدم نواب صفوی اون اسلحه رو برای کوشش در ترور نافرجام کسروی در اردیبهشت سال 1324 فراهم کرده بود. در ماجرای کشته شدن کسروی نمیدانیم دست داشته یا نه، آدمی هم نبوده، شماری اصلا در اون هنگام نبوده، بلکه پیش نماز یکی از مسجدهای تهران بوده و در اون هنگام پول داده به اینکه آقای نواب صفوی یک سلاح گرمی برای کشتن کسروی بگیرد که در این کار ناکام شده. می توانیم گناه رو تنها به پای اون آخوندهایی که سپس پادرمیانی کردند برای آزاد شدن کشندگان کسروی بنویسیم. می توانیم بگوییم که ملایان نجف بودند که حالا فتوا هم اگر نداده باشند، که به داوری من نداده بودند، اونها تشویق کردند و تحریک کردند آدمهایی رو که بروند و کسروی رو بکشند. می توانیم بر این باور باشیم که این اندیشه دینی که کشتن از دین برگشته رو پلکانی برای رسیدن به بهشت می داند، این اندیشه کسروی رو کشته، همون اندیشه‌ای که خیلی سالها پیش از اون منصور حلاج رو بردار کرده بود، ایلالقضات همدانی رو کشته و در بوریایی سوزانده بود، و سالیانی پس از اون به فتوای آیت الله خمینی در پی کشتن سلمان رشدی برآمده بود، و هم امروز هم زمینه است در میان بسیاری از پیورزان مسلمان، چه شیعی و چه اهل سنت، برای کشتن دگراندیشان، دین ناباوران، کسانی که از دین برگشتن یا به داوری اونها نقد هایی به دین دارند. اما به داوری من کافی نیست که ما تنها بیاییم و گناه رو به گردن این آدم کشهای کسانی که برول آدم کشهایی که دستشان به خون کسروی آغشته بوده، میدانیم در کشتن کسروی دست داشتن، به پای اونها تنها بنویسیم. باید جامعه مدنی ایران، روشنفکران اون زمان، گروه های سیاسی، دولت، دربار، همه رو در جایگاه اتهام قرار داد. تمام نیروهای اجتماعی اون زمان، تمام نیروهای سیاسی، از نیروهای سیاسی که بعدها بخشی از پیدایش جبهه ملی و ملیگرایان شدند، تا نیروهای وابسته به دربار و دولت که در قدرت بودند، و سکوت جامعه روشنفکری و جامعه مدنی ایران کشتن کسروی رو این نیروها فراهم کردند، زمینه سازی کردند. اجازه بدهید این گونه داوری کنم و شما رو در برابر این پرسش قرار بدم. نخستین کوشش تروریستی در تاریخ ایران پس از آغاز دوران پادشاهی رضا شاه، نخستین کوشش تروریستی سازمان یافته غیر دولتی، البته غیر دولتی میگم چون کوشش تروریستی دولتی هم
اینجا اونجا بوده، معلوم نیست که تا چه اندازه درست بوده باشد، ولی به هر روی نخستین کوشش سازمان یافته مذهبی تروریستی در ایران پس از مشروطه، به ویژه پس از دوران پادشاهی رضا شاه، در دوران پادشاهی محمد رضا شاه، 4 سال پس از آغاز پادشاهی محمد رضا شاه، در اردیبهشت سال 1324 در میدان حشمتیه به دست نواب صفوی روی داد. یک طلبه بی سواد گمنامی که 6-7 ماه هم در نجف رفته بود و درسکی خوانده بود و سواد چندانی هم نداشت، البته بعدها براش پرونده ساختن که 4 سال در نجف در محضر همه این بزرگان درس خوند، که من در نوشته های خودم نشان دادم که این 6 ماه در نجف رو نمیتوان 4 سال کرد، اصلا از نظر تاریخی و از نظر ریاضی و حساب نمیخواند این آدم، که البته این پیکره هایی که میبینید در اینجا پیکره های بعد از دوران 28 مرداد است، این به اون دوران مربوط نیست. این آدم بر روی آدم اصلی کوشش برای ترور کسروی بود. اگر جامعه مدنی ایران پس از این کوشش نافرجام در اردیبهشت 1324 که کسروی مجروح شد و به بیمارستان رفت و نواب صفوی رو گرفتند، دستگیر کردند، به شهربانی بردند، اگر در اونجا ما با یک پرخاش گسترده سازمان یافته جامعه مدنی روبرو بودیم، اگر روزنامه نگاران خامه بر کاغذ نهاده بودند و جنجال به پا می کردند، جنجال درست، کارزار به پا می کردند، در واکنش به کوشش برای کشتن یک پژوهشگر، نویسنده، وکیل دادگستری، حقوقدان، نظریه پرداز، همه اینها، اصلا یک انسان اگر واکنش نشان داده بودند و محکوم می کردند، اگر دولت قوام السلطنه و وزیران او در برابر این فشار روحانیان و بازاریان برای آزاد کردن نواب صفوی مقاومت میکردند، پایداری میکردند، اگر شهربانی پرونده سازی دروغی نمیکرد، شستشو نمیداد ماجرا رو، نمیگفت که تیر از تپانچه خود کسروی خارج شده و به پشت کسروی خورده، اگر این دروغ آشکار رو در گزارش خودش نشان نمیداد، اگر جامعه ایران یک صدا و همگام در برابر این رفتار تروریستی واکنش نشان داده بود، رویداد 20 اسفند میتوانست پیشگیری شود و شاید کشتن هجیر، کشتن رزمارا و بسیاری از کارهای تروریستی فدایان اسلام دیگر روی نمیداد. جامعه ایران چنین نکرد، جامعه ایران کرنش کرد، جامعه ایران سپر انداخت، سکوت کرد در برابر رفتار یک جنایتکار، در برابر کاری که این جامعه باید نسبت به اون واکنش نشون میداد و چنین نکرد. یک گزارش ساختگی دروغین از سوی شهربانی منتشر شد، 2 گفتگو هم با کسروی در بیمارستان، یکی از سوی خبرنگاران روزنامه رهبر، ارگان حزب توده، انجام شد و دیگری هم ایران ما، که براستی باید گفت در اون دوران روزنامه مستقل ایران ما پیشروترین روزنامه در برخورد به این کوشش در ترور کسروی و سپس در ترور کسروی بود و دیگران سکوت کرده بودند. اگر همه جامعه ادبی ایران، جامعه روشنفکری ایران، پژوهشگران ایران به بیمارستان رفته بودند، نشان داده بودند که از این مرد جدا از اینکه با اندیشه های او نزدیک هستند، همسو هستند یا نیستند، پشتیبانی کرده بودند، اگر جامعه ایران یک صدا، جامعه مدنی ایران محکوم کرده بود و نواب صفوی رو به زندان افکنده بود به جرم کوشش برای ترور، ما می توانستیم بگوییم گناه کشتن کسروی تنها به پای گروهی تندروی مذهبی مانند برادران امامی و آدمکش‌هایی مانند کسانی که نام بردن باید نوشته شود، اما چنین نیست. در کشتن کسروی جامعه شریک بود، بخش‌های بزرگی از جامعه ایران شریک قتل کسروی بودند. خیلی ها او رو موی دماغ خودشان می دانستند، علاقه داشتند که او از میان برود، در میان ما نباشد. اجازه بدهید که نمونه هایی از این رو برای شما بگویم.
واکنش ها نسبت به کار کسروی از چاپ کتاب اسرار هزار ساله نوشته علی اکبر حکمی زاده آغاز شد. حکمی زاده فرزند شیخ مهدی حکمی، نامآور پایین شهری، رئیس مدرسه رضویه و از نزدیکان شیخ عبدالکریم حائری، پایه‌گذار حوزه علمیه قم بود. آشنایی او با کسروی در ماهنامه همایون آغاز شد. ماهنامه بود که حکمی زاده و همایون آغاز کرده بودند. یک نشریه نقد دینی بود، اصلاح طلبانه دینی بود. کسروی هم در اونجا چند نوشتار از او چاپ شد. در اون هنگام کسروی هنوز پایبندی های استوار اسلامی داشت، ولی نقد کرد به خرافات و 1313 و با حکمی زاده این گونه آشنا شد. رفته رفته حکمی زاده شاید هم به دلیل نزدیکی با کسروی هم اندیشه شد با کسروی و جزوه دفتری بیرون داد به نام اسرار هزار ساله که پرسش هایی رو در برابر روحانیان شیعه قرار داده بود. این پرسش ها بسیار تند بود و این دفتر در شماره 12 پرچم، همراه با شماره 12 پرچم، روزنامه که کسروی در اون دوران بیرون میداد، در مهرماه 1322 به چاپ رسید و کتاب در پیرامون اسلام کسروی هم که پیش درآمدی بر کتاب شیعیگری او بود، در همان سال اندکی پس از اسرار هزار ساله به چاپ رسید و این واکنش اهل منبر رو به دنبال داشت. و در این دوران باید بدانید که آیت الله قمی، کسی که در واقع در اون دوران، حاج آقا رضا قمی، در دوران رضا شاه به دلیل واکنشی که نسبت به مسئله حجاب و رخت یکسان انجام داده بود، در ماجرایی که به شورش گوهرشاد معروف شد، از ایران عملا تبعید شده بود، یعنی او رو ملایان نجف خواسته بودند که از ایران خارج بشود. در سال 1322 به دعوت دولت و دربار با پادرمیانی یکی از بزرگان اون زمان رهنما، زین العابدین رهنما، راهی ایران شد، به ایران آمد و کسروی در اون نوشته بسیار ارزنده خودش گزارش داده که میگوید که این آدم از هنگامی که وارد کرمانشاه شد رادیو آدم فرستاده بود و گزارش سفر او رو پخش میکردند. قومی دو تلگراف به سهیلی زد. سهیلی درس خوانده اروپا رفته که کراوات هم نمیزد، پاپیون داشت، آدم بسیار مدرنی در واقع به شمار میامد، شاید هم گاه پیکرهایی از او با کراوات دیده شده باشد. سهیلی نخست وزیر بود در اون هنگام که قومی به ایران آمد. قومی دو تلگراف زد به سهیلی. تلگراف دوم خیلی تند بود، درخواست کرده بود که کشف حجاب اجباری تعطیل بشود، مدرسه های مختلط، یعنی مدرسه هایی که دختر و پسر در دبستان کنار هم می نشستند، اینها بسته بشود. چند مدرسه هم بیشتر نبود، نماز جماعت در اداره ها اجباری بشود و پاره درخواست های دیگر. سهیلی و هیئت وزیران به این تلگراف دوم حاج آقا رضا قمی پاسخ مثبت دادند، تایید کردند، گفتند امر آیت الله رو اجابت خواهیم کرد. این فضای جامعه بود در این هنگام. در این سپهر اندیشه‌ای و سیاسی کتاب حکمی زاده و کتاب کسروی در پیرامون اسلام به چاپ رسید. اهل منبر تب نوبه گرفتند، سر به شورش گذاشته بودند و واکنش هایی از سوی منبری ها علیه دولت روی داد. معلوم شد که این شیر شمشیردار دولت یک ببر کاغذی است که در مقابل تاختن و توفتن آخوندها بر منبر و بازاریان واپس خواهد نشست. و چنین هم شد. در اون هنگام صدرالاشراف پس از اینکه علی اصغر حکمت رو کنار نهاده بودند، از سوی سهیلی وزیر دادگستری بود، کسی که معروف بود به مستنطق یا بازپرس باغ شاه و بسیار هم مذهبی بود. کسروی رو به دادگاه کشید. صدرالاشراف وزیر دادگستری پرونده‌ای رو گشود، پرونده‌ای که
واکنشی بود به شکایتی که در اون زمان از سوی بازاریان، از سوی چند نفر از روحانیون تراز اول اون زمان، البته تراز اول هم نباید بگویم، به پر جنجال اون زمان، از جمله داماد کاشانی و چند نفر دیگر، اینها در واقع آمدند و واکنش های نسبت به کار کسروی انجام دادند و شکایت کردند به دادگستری. تا اینجا میتوان پذیرفت که آخوندهایی که بر روی مخالف کسروی بوده باشند بروند و به دادگاه شکایت کنند. این هم کار مدنی است که به دادگاه شکایت بکنند. اما جالب اینجاست، خوب توجه کنید، در بهمن ماه 1322 نخستین پیش درآمد یا نخستین نسخه شیگری احمد کسروی پخش می شود. هنوز اون نسخه نهایی نیست. در 26 بهمن 1322 چند نفر از آخوندها و بازاریان مراغه، خواهش میکنم به این نکته که خدمت رو میگم توجه جدی بکنید، چند تن از آخوندها و بازاریان مراغه یک تلگرافی به وزارت کشور میفرستند. پوزش میخوام که مانند همیشه تنها شفاهی با شما گفتگو نمی کنم، از روی نوشته ای که بر روی باید اسناد رو بازگو کنم با شما گفتگو دارم. به وزارت کشور تلگراف زدند و خواهان جلوگیری از پخش شیگری و دستگیری گروهی از هواداران کسروی شدند. این تلگراف رو من در اختیار دارم، یعنی این تلگراف منظورم رونوشت تلگراف. در اون هنگام عبدالحسین حجیر وزیر کشور بود. برخی آمدن و گفتن این حرف هایی که آقای اسکندری در خاطراتش گفته که حجیر گفته که کشتن کسروی قد به شمار نمی آید، محال است که حجیر رو گفته باشد و اینها دروغ ساخته شده حزب توده است. اینا اسنادی است که خدمتتون میگم، مال حزب توده نیست. عبدالحسین حجیر وزیر کشور بود. در پاسخ به این درخواست آخوندهای مراغه به استاندار آذربایجان دادور تلگراف کرد. و جالب اینجاست که در تلگرافی که وزیر کشور درس خوانده و اروپا رفته و سفر کرده و مدرن دولت سکولار اون زمان میزند، در این تلگراف از همان واژه های آخوندهای مراغه بهره میگیره. یعنی حتی عبارات آخوندهای مراغه را استفاده میکنه. عین همین است، میگوید که به شکایت اهالی مراغه از عملیات ضیاع مقدم و شرکا او، یعنی این هواداران کسروی رو شرکا میخوانده، رسیدگی نتیجه اعلام فرمایید. مهدی دادور وسوق السلطنه که در دوران رضاشاه گمان میکنم از مجلس 8 تا 13 5 دوره نماینده رشته گسسته سخن رو دنبال میکنم، اشاره کردم به اینکه سهیلی در دورانی که سهیلی نخست وزیر بود، عبدالحسین حجیر که وزیر دادگست وزیر کشور بود تلگرافی زد به دادور. درباره دادور هم با شما سخنی گفتم که او چه کاره بود پیش از استانداری آذربایجان. ببینید این آقای دادور که 5 دوره وکیل مجلس مشروطه بوده، وکیل سکولار بوده، آدم برهوی، حالا اگرم درس خوانده خیلی فرنگ رفته نبوده باشه، دست کم با زندگی شهری آشنا شده، آخون نبوده، مجتهد نبوده، درس دینی نخوانده بوده، ببینید به ماجرای کسروی و فشار آخوندها چه پاسخی میدهد. تلگرافی که در 9 فروردین 1323 دادور به محمد ساعد مراغی، الان دیگه محمد ساعد مراغی نخست وزیر شده دیگه، سهیلی نیست، به تاریخ 9 فروردین 1323 به محمد ساعد مراغی نخست وزیر میفرستد. شاید هم در بهمن 1322 من اشتباه کرده بودم، در اون هنگام هم ساعد نخست وزیر بوده. این عین تلگراف آقای دادور است، استاندار دولتی در ایران، استاندار آذربایجان، حقوق بگیر دولت ایران، دولتی که بناست دولت سکولار باشد، دولت پایبند به قانون باشد، دولت آخوندی نیست، دولت جمهوری اسلامی نیست، دولت پایبند به شریعت نیست، دولت پایبند به قانون است. پاسخ تلگراف آقای عجیر رو ایشون دادن. موضوع کسروی را البته خاطر مبارک
مسبوق است، یعنی آگاهی دارید، آگاهی بیشتر دارید. شهربانی مرکز به شهربانی تبریز تلگراف کرده. خوب نگاه کنید، شهربانی مرکز به شهربانی تبریز تلگراف کرده با کدام اختیار قانونی؟ معلوم نیست که کتابهای او را جمع کند. مگر شهربانی حق داره که تلگراف بزنه بدون حکم دادگاه که کتابهای کسی رو جمع کند؟ چرا پرخاش نمی کنه آقای حجیر؟ چرا آقای ساعد مراغعی؟ اینها پرخاش نمی کنن، رئیس شهربانی رو نمی خواهن، توبیخ نمی کنن، یارو بیکار نمی کنن. شما چه حق دارید کتاب توقیف کنید؟ شما چه کاری دستن؟ ولی شهربانی مرکز به شهربانی تبریز تلگراف کرده کتابهایی رو جمع آوری کنن. موضوع کسروی با تحریکاتی که در کار است فساد برپا خواهد شد. مستدعی است. خوب توجه کنید، 4 نفر مریدان او را که شهربانی اخیراً صورت داده از ادارات اینجا به فوریت خارج نمایند. ببینید، اینها دوز نبودند، اینها محکوم به این نبودند که کار نمی کردند، تنبل بودند، خانه نشین بودند. اینا متهم به هواداری از کسروی بودند. جرمشان بوده که کتابهای کسروی رو می خواندند. گزارش دادند که اینها از هواداران کسروی هستند. شهربانی درخواست کرده که اینها رو بیرون کنید. استاندار دولت ایران، استاندار گمارده شده از سوی دولت ایران، نه فدایان اسلام، از نخست وزیر کشور میخواهد، از ساعد مراغی میخواهد که اینها رو بیرون کنند. در نشست 12 فروردین ماه هیئت وزیران، ببینید چه ننگاور هست، سران دولت مشروطه یا دولتی که به هر حال پایبند به قانون اساسی و مشروطه است، به جای پاسداری از حقوق شهروندان بر پایه قانون اساسی و پشتیبانی از حق آزاداندیشی، حکم اخراج 4 نفر رو از شهربانی و گمرک و ژاندارمری صادر میکنه به جرم خواندن و گفتگو پیرامون نوشته‌های کسروی. اینها 1.5 سال پیش از کشتن کسروی است. 1 سال و 1 ماه پیش از کوشش در ترور کسروی است. دولت به جان کسروی افتاده. بنابراین در شگفت نباشید که طلبه بی سواد بی پایی بران می شود که کسروی رو بکشه. به فتوایی نیاز نبوده، دولت در این کار دست داره، نه در کشتن کسروی، در جلوگیری از کار کسروی بدون قانون. این کار بیدین خواندن از این هم فراتر می رود. گفته بودن که او قرآن در مراسم کتاب سوزانش، که من هم باره گفتم با این کار مخالف هستم، گفتن قرآن می سوزانه. کسروی به این در نخستین شماره پرچم سال 1323 پاسخ داده که ما چنین کاری هرگز نکردیم و این تهمتی است که در تبریز مشروع خواهان به مشروط خواهان می‌زدند. گفتن مشروط خواهان تباداران مشروط قرآن می‌سوزانند. از این حرفایی که اون زمان زده می‌شد. برجسته ترین واکنش پرخاشگرایانه به کار کسروی در اون دوران نوشتاری نوشته ایست به نام کشف اسرار 1000 ساله، که به نادرست در چاپ ها آمده کشف الاسرار، ولی درستش این است که کشف اسرار 1000 ساله تنها نخستین نوشتار بلند آقای خمینی است، که اون زمان البته به نام سید، به نام روح الله موسوی شناخته می شده و خمینی بعدها به نام او افسوده شده. آیت اللهی هم نبوده، یعنی کسی او رو به نام آیت اللهی نمیشناخته. مدرسی بوده کم شناخته شده در حوزه قم، و کتابی در واکنش به این کشف اسرار 1000 ساله حکمی زاده که پیشتر اشاره کردم می نویسه به نام کشف اسرار 1000 ساله، و در اون نوشتار این رو به پای کسروی میگذارد، میگوید که کسروی است که در واقع این اندیشه کسروی است که حکمی زاده نوشته. البته این کتاب هیچگاه در دوران پس از فراز آیت الله خمینی به فرمان روایی پس از انقلاب 57 چاپ نشد، همون چاپ های پیشین بود، چون در این کتاب هم او از پادشاهی در ایران پشتیبانی کرده و هم ولایت فقیه رو نقد کرده، گفته ما با ولایت فقیه مخالف هستیم. این رو دیگه چاپ نکردن، صلاح نبود که این رو چاپ کنن. از جمله در میانه اردیبهشت همان سال یک نوشته‌ای به خطاب به فقیهان و مدرسان و آخوندهای برجسته اون زمان منتشر می‌کند به نام اینکه
در واقع بخوانید و در پاسخ بخوانید و داوری کنید، بیانیه بخوانید و به کار بندید که امروز شماها در پیشگاه خدای عالم چه عذری دارید. همه دیدید کتابهای یک نفر تبریزی بی سر و پا را که تمام آیین‌های شما را دستخوش ناسزا کرد و در مرکز تشیع به امام صادق و امام غایب آن همه جسارت ها کرد و هیچ کلمه از شماها صادر نشد. در این هنگام گروهی از آخوندهای آذربایجان برای رفع قائله کسروی، این عبارت اونهاست، به دادگستری شکایت میکنند. نامه به دستینه ابراهیم میلانی، عبدالحسین قروی، هادی خسروشاهی، مهدی انگجی و کاظم شریعت مداری، همونی که در آغاز انقلاب 57 به دستور خمینی خانه نشین شد، اینها به پیشگاه مقدس اعلی حضرت همایونی شکایت میکنند و هشدار میدن. این عبارتشونه: اگر شخص مزبور و نشریات و قدغن و ریشکن نگردد و به کیفر مناسب نرسد، یعنی بکشیدش، هیچ گونه خاطر جمعی به دوام امنیت و برقراری اوضاع نخواهد بود. یعنی ما شورش به پا میکنیم، تهدید میکنن دولت رو و عواقب وخیمه در بر دارد. این سخن گروهی از آخوندهاست. در واکنش به این نامه، دولت سکولار ایران که در اون هنگام وزیر فرهنگش عیسی صدیق یا صدیق علم بوده، درسخانه پاریس، آموزگار زبان فارسی در کمبریج، در دانشگاه کمبریج، آدم اروپا رفته و اروپا دیده و مدرن، ایشان به استناد ماده 2 قانون 1301 که به نام قانون ناظر شرعیات معروف است، از دستاوردهای قوام السلطنه است، پرونده تازه‌ای رو برای رسیدگی به جرائم کسروی باز میکنه. شاید امروز به همه این مسئله نرسیم، ولی خوب بیاندیشید در همین دوران، در 14 خرداد 1324، اندکی پس از کوشش در کشتن کسروی، سید محمد صادق طباطبایی رئیس مجلس شورای ملی نامه‌ای به وزارت دادگستری می‌نویسه و اعتراض می‌کنه به وزارت دادگستری که چرا جلوی چاپ به کتاب‌های خلاف قانون کسروی رو نمی‌گیرند. این پیکره‌ای که می‌بینید پشت جلد کتاب تازه است که من در حال انتشار دارم. امیدوارم هفته آینده به چاپخانه راهی بشود، درباره زندگی و زمانه کسروی و بسیاری از این نکاتی رو که اینجا با شما در میان می‌گذارم در اونجا هم آوردم. به پایان برنامه تقریبا نزدیک شدیم. اجازه بدید که در اینجا تنها به یک نکته اشاره کنم پیش از اینکه برنامه رو ببندیم، و این برنامه رو من هفته آینده دنبال خواهم کرد. یکی از برجسته‌ترین جنبه‌های حقوقی در ایران، پیدایش ساختار حقوقی در ایران، در این بود که رئیس دیوان عالی کشور که بلند پایه ترین مقام قضایی ایران رو می داشت، باید بدور از نفوذ قوه مجریه و قانونگذاری باشد و بی طرف در واقع نسبت به مسائل قانونی رفتار بکنه. در اون هنگام حاج سید نصرالله تقوی رئیس دیوان عالی کشور بود. ایشان در نامه بلندی رئیس دیوان عالی کشور، در هنگامی که هنوز دادخواست یا عرض حال حقوقی علیه کسروی از سوی دادگستری صادر نشده، در نامه بلندی کسروی رو بیدین، از دین برگشته و شایسته پیگرد قانونی میخوانه. رئیس قوه قضایی مملکت، بلند پایه ترین شخصیت حقوقی ایران، محاکمه نشده کسروی رو متهم و محکوم کرده. و اون وقت شما در شگفت هستید که چرا گروهی بی سر و پا، بی مایه و بی پایه، طلبه های آدم کش و شاگرد بازاری هایی که با چاقو به جان کسروی و یار و منشی و می روند، چگونه توانستن موفق بشوند و هیچگاه هم روزی رو در زندان به سر نبردن. این بستر تاریخی کشتن کسروی است که جامعه مدنی ایران در کشتن کسروی، در زمین سازی کشتن کسروی در واقع کار کرده، همکاری کرده. به پایان برنامه امروز رسیدیم. روز روزگار بر شما خوش باد. من هفته آینده این برنامه رو دنبال خواهم کرد.